شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار جذاب و فانتزی دیگه. قرار هست امروز با هم این موتیفای ستاره‌ای فوق‌العاده رو با هم بافت بزنید که از اون میتونید برای دکور آشپزخونه رومیزی استفاده کنید. یک کار فوق‌العاده جذابی هست. همونطور که میبینید من اون رو در دو رنگ کاملا متفاوت از یکدیگه اون رو بافتم. رنگ بندی که کاملا سلیقه‌ای هست. من در این کار از 4 مدل رنگ استفاده کردم. حالا شما میتونید رنگ رو کمتر زیادتر استفاده کنید دیگه، اون کاملا سلیقه‌ای هستش. و کانوای مورد استفاده من توی این کار از کانوای آکریل تاب استفاده کردم و قلاب شماره 2.5. کانوای زیاد مصرفی هم نداره. میتونید از خورده کانوای اضافه‌ای که از بافت‌های قبل دارید برای این رنگ‌ها استفاده کنید. کانوای زیادی مصرف نمی‌کنه. این پشت بافتمون هست، فوق‌العاده تمیز و زیبا. این هم که روی بافتمون هست. قطر این کار با این نخ و کانوایی که من بافتم حدود 30 سانتی متر برای من شده. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید. اگه کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید حتما اون رو سابسکرایب کنید تا آموزش‌های بعدی ما رو از دست ندید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب برای شروع بافت من با رنگ سفید بافت رو شروع میکنم. یه گره میزنیم روی قلابمون و اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میام. درون زنجیره اول یک پایه بست میزنم. به این ترتیب اینجا یک حلقه من تشکیل دادم. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنم. میام درون حلقه با 3 بار نخ گرفتن. 1 2 و 3. میخوام پایه پفی ببافم. میام این رو توی 2 مرحله میبافم به این صورت. یک پایه پفی، 3 زنجیره میزنم برای فاصله. ادامه میدم درون حلقه با 3 بار نخ گرفتن. 1 2 3. پایه پفی میبافم توی 2 مرحله اون رو کامل میکنم. 3 زنجیره میزنم و این الگو رو تکرار میکنم با 3 بار نخ گرفتن. یک پایه پفی که توی 2 مرحله بافته میشه و 3 زنجیره میزنم. ما میایم درون این حلقه 8 تا پایه پفی میبافیم به فاصله 3 زنجیره. خب به این صورت من 8 تا پایه پفی به فاصله 3 زنجیره بافتم. نخی که همراه بود روی مقدار میکشم. 3 زنجیره آخر رو زدم. میام روی پایه پفی اینجا یک پایه بست میزنم. 1 زنجیره میزنم. نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب میشه شکل بافتمون. برای شروع رج بعدی بافت رو با رنگ جدید ادامه میدم. از یکی از این فضاهای زنجیره‌ای وارد میشم. نخ میگیرم و اینجا 3 تا زنجیره میزنم. میام توی همین فضا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. همینجا یک پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم و 1 زنجیره میزنم. حالا کار رو میچرخونم. میام توی این فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا حالا دارم شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند بافتم. در ادامه کار رو به رو میارم. دور اولین پایه بلند. ببینید این 3 تا زنجیره شروع رج بود. این اولین پایه بلند. دور اولین پایه بلند به صورت برجسته از رو میام پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. حالا در ادامه بافت ببینید ما یک پایه 3 زنجیره، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند داشتیم. درسته؟ دور این پایه بلندی رو که بعدم بافتیم به صورت برجسته از رو به این شکل میگیرم. اون رو یک پایه
بست میزنم، یک زنجیره. ببینید این شکل بافتمون هست. این الگو رو ما میایم تکرار میکنیم. میام در فضای زنجیره بعد یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همینجا یک پایه بلند دیگه تکرار میکنم و یک زنجیره میزنم، کار رو به پشت میچرخونم و در ادامه بافت در فضای 2 زنجیره‌ای 5 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. کار رو یک مقدار میچرخونم. حالا میام روی پایه بلند اولی که بافتیم، این پایه بلند، ما اینجا این 3 زنجیره رو حساب نمی کنیم. دور پایه بلند اولی که بافتیم به صورت برجسته از رو 4 تا پایه بلند می بافیم. 1 2 3 و 4. حالا پایه بلند دوم که بعد از این 2 تا زنجیره بافته شد به صورت برجسته از رو یک پایه بست میزنیم و یک زنجیره. به این صورت این میشه شکل بافتمون که این الگو رو دور تا دور کارمون میایم تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدم، بست که زدم یک زنجیرش رو هم میزنم، میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رج بعدی باز با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام در فضای بین این 2 تا گلی که درست کردیم یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 زنجیره اون رو ادامه میدم، میفته پشت بافتمون این 4 زنجیره ها به این شکل و 1 2 3 4 زنجیره الگو رو به همین ترتیب ادامه میدیم. زنجیره ها پشت بافت قرار میگیرن. 4 تا زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه. ببینید به این صورت یک فضاهایی رو ایجاد میکنیم برای بافت رج بعدی و به همین ترتیب اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 4 تا زنجیره زدیم، میایم ببینید آخر رجمون هست. در فضای بین 2 تا گلبرگ یک نخ میگیرم، میام توی فضای 5 زنجیره‌ای هم یک نخ میگیرم و به این ترتیب یک بست میزنم، همه رو با هم یکی میکنم و اینجا یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا کاتش میکنم و رج بعدی رو با رنگ جدید ادامه میدم. این پشت بافتمون هست. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا فضای زنجیره‌ای باید داشته باشیم. برای شروع رج بعدی با رنگ جدید میایم نخ رو وصل میکنیم در یکی از این فضاهای زنجیره‌ای و یک زنجیره میزنیم در واقع به این صورت و در ادامه بافت میام درون همین فضا شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 این رو بکشم، 2 3 4 5 و 6 پایه بلند می بافم. میام در فضای زنجیره بعدی اینجا حالا یک پایه کوتاه می بافم و 6 تا پایه بلند رو تکرار می کنم. 1 2 3 4 5 و 6. فضای بعد یک پایه کوتاه، 6 پایه بلند. این الگو تکرار میشه توی همه فضاهای زنجیره‌ای. یک پایه کوتاه میبافیم، کنارش میایم 6 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. ببینید این شکل بافت است. به این صورت اون رو ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم.
خب دوستان، رج رو که به پایان رسوندیم، فضای آخری کوتاه 6 پای بلند رو بافتم. میام ابتدای بافتمون ما پای کوتاه رو نبافته بودیم دیگه، توی اولین فضا پس یک پای کوتاه هم اینجا میبافیم و به این ترتیب این رج رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج بعدی باز با همین رنگ ادامه میدیم. میخوایم بازم یه فضاهایی برای بافت رج بعد ایجاد کنیم. پس اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. حالا میام بین فضای این دوتا گلبرگ، ببینید قلاب رو چجور وارد میکنم. از پشت بافت داخل فضای گلبرگ بعدی میبرم و به این شکل یک پای کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. ادامه میدم. از فضای آخرین پایه‌ای که توی این گلبرگ جلویی بافتم وارد گلبرگ بعدی میشم. به این صورت یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه و 5 زنجیره. این الگو رو دور تا دور کارم به این شکل تکرارش میکنم. یک پایه کوتاه و 5 زنجیره و به این ترتیب اون رو ادامه میدم. خب رج رو که به پایان رسوندم 5 تا زنجیره زدم. میخوام بست آخر رو بزنم، دیگه کوتاه نمیزنم. میام از فضای بعدی وارد میشم، میرم تو فضای گلبرگ بعدی، یک نخ میگیرم و میخوام به این صورت برمیگردم توی فضای زنجیره‌ای هم نخ میگیرم. حالا به این صورت همه رو با هم یکی میکنم و بست آخر رو میزنم. یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. خب به این صورت ببینید باز هم پشت بافت 1 2 3 4 5 6 7 8 من 8 تا فضای زنجیره‌ای دارم. خب برای شروع رج بعدی با رنگ جدید میایم بافت رو شروع میکنیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنیم با رنگ شماره 4 و نخ میگیریم. یک زنجیره اینجا میزنیم، اون رو فیکسش میکنیم و درست مثل دو رج قبل که بافتیم اون رو ادامه میدیم، با این تفاوت که اینجا 8 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه بلند بافتم. وارد فضای زنجیره بعدی میشم. ابتدا میام یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم توی همین فضا 8 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. فضای بعد ابتدا یک پایه کوتاه و ادامه میدم اینجا 8 تا پایه بلند رو بافت میزنم. میام فضای بعدی یک کوتاه 8 پایه بلند و به همین ترتیب دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، آخر رج که رسیدیم، در اولین فضا که فقط 8 تا پایه بلند بافته بودیم میایم یک پایه کوتاه هم اینجا به این صورت بافت میزنیم. حالا برای شروع رج بعدی میایم 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنیم. باز تکرار دو رج قبل هست. آخر این فضا بعد از این پایه قلاب رو وارد میکنم، وارد فضای بعدی میشم، یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و میخوام به این ترتیب قلاب رو وارد میکنم، تو فضای بعد میرم، یک پایه کوتاه میبافم، 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم و این الگو رو دور تا دور کارم به این صورت میام تکرارش میکنم. به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم 7 تا زنجیره رو زدیم. میخوایم بست آخر رو بزنیم. وارد فضای آخر این قسمت میشم، قلاب رو وارد فضای بعدی میکنم، یک نخ میگیرم، همزمان وارد
فضای زنجیره‌ای میشم و یک نخ هم اینجا میگیرم، یک زنجیره میزنم، یک بست، یک زنجیره و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. این میشه پایان بافتمون تا به اینجای کار. پشت بافت هم همون 8 تا فضای زنجیره‌ای رو ما باید داشته باشیم. خب دوستان، رج بعدی رو من یه توضیحی بهتون بدم. ما برای رج بعدی ببینید باید بیایم به این صورت یک قسمت بافت رو کامل میکنیم. توی هر کدوم از این فضاهای زنجیره‌ای که بافتیم یک قسمت رو میبافیم، نخ رو قطع میکنیم، بعد میایم قسمت‌های بعدی رو بافت میزنیم. پس من الان یک قسمت این رو آموزشش رو میذارم، با هم یک قسمت رو میبافیم و در ادامه به همین شکلی که یک قسمتش بافته میشه بقیه رو به همون شکل کاملش میکنیم. خب برای شروع رج بعدی میام از پشت باف کار رو به پشت میارم. از یکی از این فضاهای زنجیره‌ای فرقی نمیکنه، میام یک نخ اینجا میگیرم با رنگ سفید و 3 تا زنجیره اینجا میزنم و در ادامه همینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2 که رو هم میشه 3 پایه بلند. خب اینجا 3 تا زنجیره میزنم، تکرار میکنم توی همین فضا 3 تا پایه بلند رو، 1 2 و 3 به این صورت. حالا کار رو میچرخونم و به رو میارم. میخوام پایه بلند ببافم. کجا؟ ببینید این فضای زنجیره‌ای توش در این فضا نمیبافیم، پایه ها رو از هم باز میکنیم، میایم توی این قسمت بافت میزنیم. خب بافت رو شروع میکنیم. توی این فضا 7 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند بافتیم. خب به این صورت. حالا در ادامه از کار رو یک مقدار میچرخونم. ببینید میام پشت بافتم. این ببینید اینجا بهتون نشون بدم، این 3 تا زنجیره است که ما بافته بودیم، 2 تا پایه بلند و 3 زنجیره. خب ابتدای بافت. حالا کار رو که بچرخونم میام بعد از این 3 تا زنجیره اینجا در این فضا یک پایه بست اینجا میزنم. خب ببینید به این صورت و در ادامه همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند برجسته از رو. میام پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. این رج متفاوت هست. رج های بعد تا به آخر رو با یک الگو پیش میریم. میام در فضای زنجیره‌ای حالا اینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 پایه بلند رو تکرار میکنم و از روی اولین پایه بعدی که دارم یک پایه بلند برجسته از رو، بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. این رو ادامه میدم، یکی رو یکی زیر. پایه بعد یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو و یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو و پایه آخر توی این رج یک برجسته از زیر بافته میشه. پس پایه آخر یک برجسته از زیر توی این رج بافتم.
و در ادامه و در آخر رش این 3 تا زنجیره اول هست، در فضاش یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم. خب ببینید این شکل بافت رو، من اجازه بدید نخ اضافه رو همینجا کات کنم. ببینید شکل بافت رو، یک فضای 2 زنجیره اینجا داریم، یکی رو یکی زیر. خب حالا میریم برای این هم پشت بافت است که به این صورت بافته شده. دقت کنید شکل بافت به همین شکل براتون درست شده باشه. خب حالا برای رج بعدی قسمت ببینید این روی بافت هست، کار رو میچرخونیم به پشت، میایم در فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا داریم یک نخ میگیریم و اینجا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره همینجا. این الگویی که میگم دوستان تکرار میشه با هر رنگ 2 بار این الگو رو تکرار میکنیم. پس اینجا یک پایه بلند میبافم، شد 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 تا پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم. میتونید این نخ رو به رو بیارید به این صورت. حالا همیشه اولین پایه و آخرین پایه از این به بعد برجسته از رو بافته میشه. این فرقش هست با رج قبل. بیام روی پایه، اولین پایه بلندی که با سفید بافتم، یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک برجسته از زیر، یک برجسته از رو، بعدی یک برجسته از پشت. همون جور که دیده میشه بافته میشه، یعنی برجسته از رو میبافیم، برجسته از زیر میبافیم. یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو و به همین ترتیب ادامه میدیم اون رو تا به آخر رج برسیم. ببینید دوستان من به آخر رج رسیدم. پایه آخر برام یک پایه باقی مونده که یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و میام درون این 3 تا زنجیره هست در فضاش یک پایه بست میزنم. ببینید این شکل بافتمون هست. حالا رج بعدی رو هم با همین رنگ، همونطور که گفتم هر رنگی رو که داریم 4 تا رنگ داریم دیگه، 2 رج رو با هر رنگ میبافیم. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. الگو تکرار هست دوستان. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه، 2 زنجیره میزنم درون همین فضا، تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند میبافم. همونطور که گفتیم اولین آخرین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، بعدی یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت، یک برجسته از رو. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم، همون جور که دیده میشه همون شکل بافت میزنیم. خب ببینید به این صورت هست بافت. ادامه میدیم اون رو تا به آخر رج برسیم. ببینید دوستان به پایان رج که میرسیم 2 تا پایه بلند ساده داریم. روی اولیش یک پایه بلند برجسته از پشت بافته میشه و پایه آخر همونطور که گفتم یک پایه بلند برجسته از رو بافت میزنیم و در فضای این 3 تا زنجیره ها یک پایه بست میزنیم. ما 2 رج رو با این رنگ بافتیم، یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنیم و با رنگ دیگه بافت رو ادامه میدیم. ببینید این شکل بافتمون هست و میریم برای رنگ بعدی. برای شروع رج بعدی با رنگ جدید بافت رو باز هم به همون الگو تکرار میشه، به پشت میچرخونیم، میریم در فضای 2 زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنیم و اجازه بدید گره نزنم که بافت تمیزتری داشته باشم. اینجا 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند، توی همین فضا یک پایه بلند دیگه،
2 زنجیره برای فاصله و توی همین فضا میام 2 تا پایه بلند رو اینجا بافت میزنم. پایه بعدی که میشه اولین پایه، گفتم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. پایه بعدی یک برجسته از پشت، بعدی یک برجسته از رو، یک برجسته از پشت و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم. ادامه میدیم تا به آخر رج برسیم. آخر رج که میرسیم این 2 تا پایه ساده ای که داریم، اولیش یک پایه بلند برجسته از پشت، دومیش یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای این 3 تا زنجیره ها یک پایه بست میزنیم. ببینید این میشه شکل بافتمون. یک بار دیگه این الگو تکرار میشه با این رنگ، یک بست در فضای زنجیره‌ای، 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک پایه بلند، 2 زنجیره همینجا تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند رو. بافت رو ادامه میدم. اولین پایه همیشه پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، بعدی یک برجسته از پشت، بعدی یک برجسته از رو و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون ادامه میدم. به آخر رج که رسیدیم یک بلند برجسته از رو بافتیم. در فضای بعدیش فضای 3 زنجیره یک پایه بست میزنم، یک زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب به این صورت رج بعدی رو با رنگ آخری که داریم میایم طبق همون چیزی که اینجا بافت میزدیم اون رو تکرارش میکنیم. کار رو به پشت میچرخونیم، از درون فضای زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنیم، نخ رنگ جدید رو میکشیم میاریم بیرون و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله، 2 تا پایه بلند همونجا. روی اولین پایه بلندمون به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک بلند برجسته از پشت، یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از پشت. خب به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنیم. تفاوتش در این هست که ما با رنگ شماره 4 باید 3 رج این الگو رو تکرارش کنیم. ببینید دوستان، من با رنگ شماره 1 2 رج بافتم، 1 2، با رنگ بعدی 1 2، با رنگ شماره 4 1 2 3 رج اون رو میبافم. این رو هم به همین صورت تکرار میکنم، درست مثل چیزی که بافتیم. 3 رج اون رو تکرار میکنیم. خب دوستان، همینطور که میبینید من 3 رج با رنگ شماره 4 بافتم. این روی باف، این هم پشت بافتمون هست. توی هر کدوم از این فضاهای زنجیره‌ای که داریم این الگو رو میایم تکرارش میکنیم و در نهایت ما باید یه همچین شکلی رو ما اینجا باید داشته باشیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 رج اون رو کامل کردم. حالا من سعی میکنم ادامه بافت رو با این رنگ بهتون بگم که فکر میکنم دیدش توی دوربین بهتر باشه. خب به این شکل پس میریم اون رو کامل میکنیم. و دوستان شما از خود این بافت هم میتونید به عنوان آویز جاکبریتی یا جافندکی توی آشپزخونه‌تون به این صورت اون رو به دیوار بزنید و استفاده کنید. این هم خودش کار زیبایی میشه. خب میریم اون رو کاملش میکنیم. خب به این صورت من بافت رو به اتمام رسوندم. همونطوری که میبینید ما در هر کدوم از این گلبرگ ها یعنی اومدیم 2 4 6 7 8 9 رج بافتیم و به این صورت بافت رو به اتمام رسوندیم.
حالا برای رج بعدی میخوایم حاشیه دور گلبرگ ها رو داشته باشیم به اضافه اتصالی که بین این گلبرگ ها هست. شما میتونید از خود همین رنگ استفاده کنید، رنگ شماره 4 که استفاده کنید، یا اینکه بیاید مثل من الان من این یک موتیف رو با همون رنگ بافتم، یا اینکه اگه دوست نداشتید میتونید یکی از رنگ هایی رو که اینجا استفاده شده استفاده کنید. من برای اینکه دید بهتری داشته باشه میام از رنگ سبز استفاده میکنم اینجا و بافت رو ادامه میدم. خب برای اینکه اتصال بین کارها ایجاد کنیم باز کار رو به پشت میچرخونیم و یکی از گلبرگ ها رو میگیریم توی دستمون، بافت رو شروع میکنیم. ببینید بافت رو ما میایم پایه ها رو میشماریم از اولین پایه‌ای که اینجا داشتیم. 13 تا پایه میشماریم. ببینید یک فرقی نمیکنه پایه بلند برجسته از رو یا برجسته از زیر، یا اینکه پایه های ساده توی گوشه هم حساب میشه، فرقی نمیکنه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 پایه رها میشه. میام روی پایه 14 اینجا به صورت برجسته از زیر قلاب رو به این شکل وارد میکنم، یک نخ میگیرم اینجا، 3 تا زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، همون پایه ها به همون شکلی که هست ما اونا رو بافت میزنیم، چه برجسته از زیر چه برجسته از رو ما باید 19 تا پایه ببافیم. پس 1 2 به همون شکل، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 و پایه آخرین قسمت 19 تا پایه بافتم. از این ابتدا تا به این قسمت 19 تا پایه بافتیم. حالا دوستان اگر این قسمت از گوشه بافت رو هم بشماریم بیایم تا به این قسمت، ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا پایه است. اینجا هم 13 تا پایه رها کرده بودیم دیگه، 13 تا پایه رها شد، 19 تا پایه بافتیم، یکی رو یکی زیر، و این قسمت هم که 13 تا پایه رها میشه. و در ادامه بافتمون حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم. گلبرگ بعدی رو میام دوباره از قسمت، ببینید این پشت بافت رو میگیرم، 13 تا پایه رها میکنیم، از گوشه میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. روی پایه 14 میام یک پایه که پایه برجسته از زیر هست به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم، پایه بعد یک برجسته از رو، بعدی یک برجسته از پشت، اون رو ادامه میدم. روی 19 تا پایه هر کدوم یک پایه میبافم، پایه های برجسته از پشت به همون شکل، برجسته از رو هم به همون شکل، درست مثل چیزی که اینجا بافتیم. میایم اینجا 19 تا پایه رو بافت میزنیم. خب به این صورت ببینید 19 تای بعدی رو هم که بافتم، پایه 19 هم برجسته از پشت بافته شده. 2 تا زنجیره میزنم، باز گلبرگ بعدی رو میارم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. روی 14می که برجسته از پشت هست میبافیم و این الگو رو به همین روش ادامه میدیم، یکی زیر یکی رو، 19 تا پایه به همین صورت بافت میزنیم و دور تا دور به همین شکل، دور تا دور این الگو رو کامل میکنیم.
خب به این صورت من این حاشیه رو بافتم، اتصال این قسمت رو دادم به آخرین گلبرگ که رسیدم. 19 تای آخر رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم. حالا میخوام بست بزنم. ببینید این پایه اول هست که 3 تا زنجیره بود و این پایه بلند، میام توی همین فضا یک پایه بست میزنم. حالا میرم برای رج بعدی که حاشیه بافت رو بخوایم ببافیم، اونجا 2 تا زنجیره میزنم، میام توی همین فضا اینجا یک پایه کوتاه به این شکل میبافم. حالا ادامه بافت از داخل کار به این سمت بافته میشه و 2 تا زنجیره اینجا میزنم. ببینید و حالا میخوایم بیایم به سمت داخل بافت رو ادامه بدیم. ما فقط روی پایه هایی که به صورت برجسته از رو بافته شده بافت میزنیم، برجسته های از پشت رها میشه. میام از روی اولین پایه برجسته از رو، بعد از این پایه که بافتیم پایه برجسته از روی بعدی اولیش اینجا یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، میام دور همین پایه بلندی که بافتم یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. یک پایه رها میشه، دور پایه برجسته از روی بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، دور همین پایه بلند یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم. دور پایه برجسته از روی بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، دور همین پایه یک پایه کوتاه، یک پایه رها، دور برجسته از روی بعدی این الگو رو ادامه میدم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دورش رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. خب حالا اینجا رو ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه بافتم. پایه بعدی که برجسته از زیر رها میشه، ما 2 تا پایه توی گوشه داریم، 2 تا پایه بلند ساده. دور اولین پایه بلند ساده به صورت برجسته از روی یک پایه بلند، 2 زنجیره، دورش رو میگیرم، یک پایه کوتاه. یعنی این قسمت 1 2 3 4 5 6 تا پایه، این که توی فضای این زنجیره‌ای به این کار ندارم از این به بعد. حالا میام توی فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند، 2 زنجیره، دورش یک پایه کوتاه. این الگو رو 3 بار توی گوشه تکرار میکنیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره و دور بافت رو، دور پایه بلند یک پایه کوتاه. یک بار دیگه هم تکرارش میکنم. 2 زنجیره، دور پایه بلندی رو که الان بافتم یک پایه کوتاه، این میشه گوشه بافت. و حالا بافتی رو که این قسمت داشتیم این سمت هم تکرار میکنیم. اولین پایه بلند ساده رها میشه، دور پایه بلند دوم که تو گوشه تو رج قبل توی این رج بافته بودیم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دورش رو میگیرم، یک پایه کوتاه. پایه برجسته از زیر رها میشه، دور پایه برجسته از رو بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، دورش رو میگیرم، یک پایه کوتاه. خب به این صورت دور این 4 تا پایه بعد هم به همین صورت بافت میزنم. خب به این صورت من این قسمت رو بافتم. ببینید 6 تا پایه این ور بوده، 3 تا پایه توی گوشه بافتم، 1 2 3 4 5 6 تا پایه هم اینجا بافتم. خب در ادامه بافت حالا اینجا میام یک زنجیره میزنم توی این زنجیره های فاصله این بین 2 تا گلبرگ، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، میام توی قسمت بعد الگو رو تکرار میکنم. از روی اولین پایه برجسته از رو که نبافته هست یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه کوتاه، یک پایه رها میشه، برجسته از پشت ها رها میشه، بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، دورش یک پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب این شکل بافتمون هست، کامل شدهش. این قسمت ها رو هم که توضیح دادم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. خب دوستان من رج رو طبق الگوی گفته شده به پایان رسوندم. در آخر رج کوتاه آخر رو که بافتیم
یک زنجیرش رو اینجا میزنیم و میایم درون همین اولین فضا یک نخ میگیریم، روی اولین پای کوتاهی که بافتیم هم یک نخ میگیریم و به این صورت همه رو با هم یکی میکنیم، یک زنجیره و اینجا نخ رو دیگه کاتش میکنیم به این صورت و نخ رو میبریم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام میدیم. حالا من اومدم یه قسمت آخر بافتمون مونده، این گلهای تزئینی کوچیک رو با هم بافت میزنیم. میبینید یه حالت گلدون به خودش گرفته. گلهای کوچیک رو میخوایم اینجا بیایم و بافت بزنیم و در واقع کار رو به پایان برسونیم. خب برای بافت این گلهای کوچیک یکی از این قسمت ها رو انتخاب میکنید. ببینید ما اینجا 1 2 3 4 فضای چهارم اینجایی که دقیقاً تغییر نخ داریم، اینجا قلاب رو به این صورت وارد میکنیم و میایم نخ میگیریم، اینجا شروع به زدن پایه کوتاه میکنیم، یه زنجیره میکنیم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی زنجیره دوم یک پایه کوتاه میبافم و همینجا یک پایه بلند، 2 زنجیره دور همین پایه بلند، یک pایه کوتاه. این 5 زنجیره و یک کوتاهی که زدیم حکم یک پایه رو برامون داره. ما باید 4 در کل 5 تا این پایه ها داشته باشیم. یک پایه بلند، 2 زنجیره دور پایه بلند، یک پایه کوتاه. ادامه میدم بافت رو، یک پایه بلند، 2 زنجیره دور پایه بلند، یک پایه کوتاه و یک بار دیگه همون رو ادامه میدم، یک پایه بلند، 2 زنجیره دور پایه، یک پایه کوتاه. ببینید 1 2 3 4 5 در کل 5 مرتبه من بافتم اون رو. یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو میام کاتش میکنم. خب این شکل بافتمون هست. این نخهای اضافه رو هم پشت گل پنهونش میکنیم و خب به این صورت دوستان که میبینید من کار رو به پایان رسوندم، بست زدم و نخها رو پشت بافت بردم و تمیزکاریشون رو انجام دادم. به این صورت این موتیف بسیار جذاب و زیبا رو به پایان رسوندیم با هم دیگه. کار فوق‌العاده‌ای بود. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.